با سلام و درود بر شما، با 26مین برنامه اپوزیت در خدمت شما هستم. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه. در هفته‌ای که گذشت رئیس جمهور منتخب کولاک کردن، یعنی یه جورایی خاطرات آقای احمدی نژاد رو از حیث سخنرانی کردن و حضور در تلویزیون زنده کردن. خلاصه در هفته گذشته آقای روحانی تقریبا هر روز سخنها راندند، ولی به دلیل حجم بالای این سخنان در برنامه این هفته ابتدا به بررسی بخشی از این سخنان میپردازیم و سپس بررسی سخنان سانسور شده یکی از پایه‌گذاران نظام که بسیار قابل تأمل بود و در آخر هم بررسی سخنان هفته گذشته آقای بزرگ در دیدار با مردم قم و سنجش میزان ایمان ایشان به خداوند. همونطور که گفته شد آقای روحانی از 10-12 روز پیش تا به حال تقریبا هر روز سخنرانی کردند و در این برنامه به برخی از اونها به ترتیب زمانی پرداخته میشه. آقای روحانی در روز 18 دی ماه در جمعی از هنرمندان ظاهر شدند و سخنهای جالبی راندند. هنر بدون آزادی معنا ندارد. عجب. این البته از بدیهیاتیه که قرنهاست توسط فیلسوفان و دانشمندان بزرگ جهان داره بیان میشه، اما تعجب بیشتر از اینه که یک چنین سخنانی در نظام مقدس داره شنیده میشه. هر گونه فضای امنیتی میتواند جوانه هنر را بخشکاند. والا در نظام مقدس جوانه هنر که هیچی، درخت تنومند هنر هم چندین بار از کمر قطع شده توسط این فضای امنیتی. تقسیم هنرمندان به هنرمندان ارزشی و غیر ارزشی بی‌معناست. خب اینم میشه از برادر دهنمکی و برادر شمقدری و برادر سلحشور و برادر شورجه و چند تا برادرای دیگه که الان من حضور ذهن ندارم پرسید تا ببینیم نظر اونا چیه راجع به این نظر شما. ما اگر به هنر و هنرمند با نگاه امنیتی نگاه کردیم، اولا تهدیدات اصلی را فراموش کرده ایم، ثانیاً هنرمندی که میتواند ما را متوجه تهدیدات واقعی کند او را از وظیفه‌اش باز داشته ایم. کلاً وقتی من به برخی از سخنان آقای روحانی گوش میدم به این فکر میافتم که نکنه ایشون از مریخ اومدن ایران رئیس جمهور شدن و نمیدونم چرا ایشونی که همیشه یه پستی هم در نظام مردم سالار دینی مقدس داشتن هیچ وقت از این اظهار نظرها نمیفرمودن. شاید هم اگر از این اظهار نظرها میفرمودن در همون مرحله کاندیداتوری رد صلاحیت میشدن. به هر حال این هم یکی دیگه از خاصیت‌های نظام مقدسه که کلاً همه چی خیلی شفافه. نکته دیگری که میخواهم بر او تأکید کنم نقش انقلاب اسلامی بر تاریخ هنر است و بر هنر این سرزمین است. اوه چه نقشی واقعا. امام به عنوان احیاگر قرن که آزادی را برای این سرزمین به ارمغان آورد. این آقا رو میفرمایین؟ ایشون آزادی برای مردم ایران به ارمغان آوردند؟ ایشون تنها 3 روز پس از پیروزی انقلاب شکوهمند اسلامی و در شرایطی که هیچ سمت رسمی نداشتن و بدون هیچ محاکمه‌ای دستور تیرباران بسیاری از فرماندهان نظامی و برخی از سیاستمداران رژیم سابق رو صادر فرمودند. 3 روز بعد همش. و وحشتناکتر از همه این که این حکم در پشت بام جایی که ایشون سکونت داشتن داشت اجرا میشد. صد رحمت به هیتلر. تازه این فقط یک گوشه ای از آزادی خواهی ایشون بود. در عصر او بود که بسیاری از آثار ادبی و هنری اجازه نشر یافتند. نه تنها ایشون اجازه نشر رو از بسیاری از آثار ادبی و هنری گرفتند، بلکه بسیاری از نویسنده های اون آثار رو هم یا به زندان انداختن یا اگه خیلی بهشون لطف کردن خونه نشینشون کردن. انقلاب
موسیقی سنتی و یا به بیانی بهتر موسیقی ملی ایران را احیا کرد. برای اون دسته از بینندگانی که احتمالاً در دهه 60 متولد شدن لازم عرض کنم که در دوران همین امام موسیقی سنتی هم ممنوع بود و کلاً اجازه برگزاری کنسرت حتی به نوازندگان موسیقی سنتی هم داده نمیشد در هیچ کدوم از تالارها و سالن‌ها. به همین دلیل برخی از این کنسرت ها در برخی از سفارتخونه‌های خارجی اجرا میشد، من جمله آلبوم بیداد استاد شجریان که در سفارت ایتالیا برگزار شد و بعد از اون ایادی نظام مقدس به خونه استاد شجریان حمله کردند، سازهای ایشون رو شکاندند و حسابی از خجالت ایشون در اومدن و تنها 2 سال قبل از رحلت امام ایشون به طور محدود موسیقی رو حلال اعلام کردن. کلاً آقای روحانی در طول این سخنرانی سخنان خنده‌دار دیگه‌ای هم راجع به خدمات انقلاب به هنر فرمودند. اما در اینجا من لازم میدونم که یک نکته‌ای رو با آقای روحانی گوشزد کنم. آقای روحانی، محدودیت‌های شما در نظام مقدس کاملاً قابل درکه، اما تحریف تاریخ و وارونه جلوه دادن حقایق به شدت از اعتبار شما میکاهد، حتی نزد اون کسانی که به شما رأی دادن. چند روز بعد از دیدار با هنرمندان آقای روحانی به دیدار پزشکان رفتن و در اونجا هم یکی دیگه از این جملات مریخیشون رو بیان فرمودن. نباید بگذاریم فضای جامعه ما به گونه‌ای باشد که خدای ناکرده پرسشی زیرزمینی شود. خدای ناکرده. جهت اطلاعتون عرض کنم آقای روحانی عزیز که همین هفته گذشته آقای حشمت الله تبرزدی رو به جرم ساکت نبودن و پرسش کردن به خونش حمله کردن و دوباره روانه زندانش کردن. فقط برای اطلاع رسانی عرض کردم خدمتتون. بگذارید فضا باز شود، بگذارید هر آن کس که سؤال و نقد دارد مطرح کند. تنها در سایه برخورد اندیشه هاست، اندیشه های مختلف، که ما می توانیم به رشد و تعالی دست یابیم. من نظری ندم بهتره. فقط اینو بگم که امیدوارم از الان به بعد اینجوری که شما میگین باشه، چون در تمام 35 سال گذشته در هیچ دوره‌ای به غیر از یک اندیشه هیچ اندیشه دیگه‌ای مجال عرض اندام پیدا نکرد. اما آقای روحانی در خوزستان وعده وعیدهای بسیاری به مردم خوزستان دادن، اما 2 تا حرف خیلی جالب زدن. اول اینکه گفتن مردم ما نیاز به هجرت داریم. هجرت از شرایط بد زندگی به یک شرایط مطلوب، هجرت از تورم و از رکود و گرانی و بیکاری تا اشتغال. میدونید چرا مردم سوت و هورا کشیدن؟ به خاطر اینکه بالاخره یک نفر در نظام مقدس پیدا شد که به جای اینکه بیاد بگه ما پیشرفت کردیم، با مشت محکم تو دهان اینا میزنیم، سیلی محکم به صورت اونها میزنیم، ما از همه بالاتریم، همه مردم دنیا حسرت ما رو میخورن، اومد به این واقعیت اذعان کرد که شرایط کشور نامطلوبه و دولت تلاش میکنه که این شرایط رو مطلوب کنه. و برای همینم مردم از شنیدن این واقعیت هیجان زده شدن. اگه همین حرفا رو یکی از همین مردم عادی زده بود، الان مثل آقای تبرزدی روانه زندان میشد. مسئله دوم راجع به موفقیت‌های دولت در سیاست خارجه بود. میدانید توافق ژنو یعنی چه؟ یعنی تسلیم قدرت‌های بزرگ در برابر ملت بزرگ ایران. کلن آقای روحانی در این مراسم خیلی سعی کردن با لهجه عربی صحبت کنند و اصلا 7-8 دقیقه آخر مراسم رو به زبان عربی صحبت کردند که خودشان را به مردم عرب منطقه نزدیک نشون بدند. اما در اینجا لازم میدانم با آقای روحانی گوشزد کنم که آقا جان نمیخواد عربی صحبت کنی، لطفاً اون زندانیان سیاسی عرب رو آزاد بفرمایید. بگذاریم برگردیم سر همون قدرت‌های خارجی. چی گفتن ایشون؟ میدانید توافق ژنو یعنی چه؟
یعنی تسلیم قدرت‌های بزرگ در برابر ملت بزرگ ایران. بعد از اینکه این فرمایشات آقای روحانی به گوش قدرت‌های بزرگ رسید، قدرت‌های بزرگ نگاهی به هم دیگه کردن، هر زدن زیر خنده. بعدم که بعضی از مطبوعات دست راستی قدرت‌های بزرگ رفتن سراغشون و بهشون گفتن که چرا هیچی به این نمیگین، قدرت‌های بزرگ گفتن بابا این حرفا مصرف داخلی داره، بذارین بگه. کلاً آقای روحانی در تمام این سخنرانی‌ها به اقتضای مکان و بینندگانشون در اون مکان سخنانی مرتبط راندند. مثلا در دیدار با پزشکان راجع به زکریای رازی و ابوعلی سینا و علم پزشکی، یا در دیدار با مردم اهواز راجع به کارون و اروندرود صحبت کردند. اما فارغ از این موضوع، ایشون در تمام سخنرانی‌های 10-12 روز گذشته 3 موضوع رو مداوم گوشزد می‌کردند. یکی شرایط بد قبلی که درش آزادی نبود و دولت فعلی اونو محکوم میکنه و مصممه که درستش کنه. مسئله دوم پیشرفت سیاست خارجه و اینکه چقدر این سیاست خارجه به نفع مردم و منافع ملیه. و سوم که از همه مهمتره، معرفی کردن رهبر به عنوان حامی کلیه سیاست‌های دولت. در صورتی که بر همه واضح و مبرهن است که رهبری هم با سیاست‌های داخلی دولت، یعنی واگذاری آزادی‌های نسبی سیاسی، اجتماعی، هنری مخالفه و هم با سیاست خارجی دولت آقای روحانی مخالفه، مخصوصاً گذشتن از ادامه برنامه هسته‌ای و برقراری رابطه با غرب که منتهی به حذف واژه دشمن از ادبیات سیاسی نظام مقدس میشه. در مقابل رهبری که در شرایط فعلی کشور نمیتونه مستقیما به نقد دولت بپردازه، از یک طرف با استفاده از اهرم‌های دیگه خودش مثل مجلس و قوه قضاییه سعی داره به دولت فشار بیاره و از طرف دیگه با اشارات غیر مستقیم در سخنرانی‌های خودش سعی داره به طور ضمنی اعلام کنه که با این سیاست‌ها موافق نیست، که هر دوی این راهکارها در برابر سیاست تعریف و تمجید کردن از رهبری آقای روحانی شکست خورده. حالا باید دید آیا این تعارفات سیاسی به همین شکل ادامه پیدا میکنه یا تبدیل به مشاجرات علنی سیاسی میشه. اما هفته گذشته سردار سازندگی شیخ علی اکبر هاشمی رفسنجانی یا آیت الله هاشمی در یه جایی با انجمن علمی ایران دیدار کردند و در اونجا سخنرانی کردند. اما از اونجایی که صدا و سیمای ملی خیلی ملی و بی‌طرفه، هیچ پوشش خبری به این سخنرانی نداد. یعنی یه عکاس هم اونجا نفرستادن، چه برسه به خبرنگار. اما خب سایت آقای هاشمی رفسنجانی یک گزارشی از این دیدار و سخنرانی ایشون تهیه کرد و در فضای مجازی منتشر کرد. ایشون در این سخنرانی سخنان درشتی فرمودند که شنیدن اونها خالی از لطف نیست. این که حالا یه بحثی عجیب غریبی شروع بکنن که علوم انسانی یا فلان علوم از غرب اومده، بنابراین اینا به درد ما نمیخوره. علم که به درد همه میخوره. ممکنه آدم یه چیزای دیگری برو بهتر کنه، قویتر کنه، اشکالاتی برطرف بکنه. دانش که چیز نداره، ما باید هر جا دانش دیدیم بگیریم. میدونید اون بعضیا که از علوم انسانی ایراد میگیرن و میگن علوم انسانی غربی به درد ما نمیخوره کیان؟ نمیدونید؟ من درباره علوم انسانی یک گلایه‌ای از مجموعه‌های دانشگاهی کردم بارها، یعنی این اواخر هم همینجور. ما علوم انسانیمون بر مبادی و مبانی متعارض با مبانی قرآنی و اسلامی بنا شده است. علوم انسانی غرب مبتنی بر یک جهانبینی دیگری است. آقای هاشمی در ادامه سخنرانی خودشون فرمودند ما در سند چشمانداز توسعه کشور رو دانایی محور خواستیم.
این روش کار کردیم خیلی تا اینکه به این تعبیر رسیدیم و امضا شد و الان ابلاغ شده. منتها متاسفانه موقعی ابلاغ شد و به دست کسی باید اجرا میشد که او ضد این چیزا بود. آهان، اون کسی که این چیزا رو قبول نداشت، یعنی یه جورایی نادان بود طبق گفته آقای هاشمی، کی بود؟ رئیس جمهور قبلی که با آقای هاشمی اختلاف نظر داشت. بین ایشون و بین آقای رئیس جمهور از همون انتخاب سال 84 تا امروز اختلاف نظر بود. الان هم هست، اختلاف نظر دارن با هم در زمینه مسائل خارجی اختلاف نظر دارن، هم در زمینه نحوه اجرای عدالت اجتماعی اختلاف نظر دارن، هم در برخی مسائل فرهنگی اختلاف نظر دارن و نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. پس اون نادانی که دانایی محوری رو قبول نداشت نظرش به نظر آقا نزدیکتر بود. حالا ایشون چی کار میکردن تو دانشگاه ها؟ استاد آزاده روشنفکر رو حذف میکردن برای اینکه استاد شعاری رو جای او بیارند. خب این با دانش سازگار نیست. استاد شعاری هم که معرف حضورتون هست، یعنی همین استادایی که جای مهر و پیشونیشون هست و دائم حمد و ثنای آقای بزرگ رو میگن، با دانشجوها چی کار میکردن؟ این چطور میشه اینطوری؟ حالا یک کلمه یک کسی تو دانشگاه میگه، یه جمله میگه، او باید اخراج هم بشه یا دانشجو ستاره دار بشه. دانشجوها رو به خاطر اظهار نظر مخالف ستاره دار میکردن، بعد دانشگاه اخراجشون میکردن. چرا؟ اصلا علم در فضای آزاد رشد میکنه، در فضای خفقان زده نمیشه عالم شد. تحجر و عقب افتادگی که از تعصب‌های کور جامعه رو میگیره بزرگترین مانع خیزش علمی کشوره. بله، همونطور که ملاحظه فرمودین آقای علی اکبر هاشمی رفسنجانی در نقش ژان ژاک روسوی ایران ظاهر شدن و تحجر رو به شدت محکوم کردن. خدا وکیلی آقای رفسنجانی، اگر همین حرفا رو در برابر امام راحل زده بودین، شما هم روی پشت بون مدرسه رفاه تیربارون میشدین. اونایی که الان بیشتر روایت میخونن و حرف میزنن و اینا این تفکر رو چون ندارن، میرن روایت‌های تحجرآمیز رو بیشتر برای مردم میخونن توی تریبون ها. اما آقای بزرگ پنجشنبه هفته گذشته در حضور مردم قم به مناسبت 19 دی سخنرانی کردند و طبق معمول وعده چی دادن؟ پیروزی قطعی است. با اینها پیروزی قطعی است. قطعی است. در چه شرایطی این پیروزی یا نصرت حاصل میشه؟ در چه شرایطی گفتند که مؤمنین نصرت پیدا میکنند؟ این در آن شرایطی است که هیچ روزنه امیدی به حسب ظاهر وجود نداشت. پس مؤمنین در شرایطی که هیچ روزنه امیدی به حسب ظاهر وجود نداره پیروز میشن. درست مثل شرایط فعلی ما اگر بخوایم برنامه هسته‌ایمون ادامه بدیم. اونجایی که شما میبینید مؤمنینی هستند و نصرت پیدا نمی کنند، این به خاطر این است که یا ایمان ضعیف است یا ایمان غلط است. پس اگر ایمان ضعیف یا غلط باشد مؤمنین پیروز نمیشن. درباره موضوعات خاصی که مصلحت بدانه نظام جمهوری اسلامی با این شیطان برای رفع شر او و برای حل مشکل مذاکره میکنیم. پس در مورد موضوعات خاصی که نظام مصلحت بدانه با شیطان هم مذاکره میکنه که شرش کم بشه. پس تکلیف خدا چی میشه این وسط؟ یعنی مؤمنی که به خدا خیلی هم ایمان داره و اون رو قدرت مطلق میدونه بعد بره با شیطان مذاکره بکنه که شر شیطان کم بشه؟ نمیتونه از خدا بخواد که شر شیطان رو کم کنه؟ این بدان معنی است که یا شما خدا رو قدرت مطلق نمیدونین که ازش نمیخواین که شر شیطان از سرتون کم بکنه، یا اینکه خدا شما رو قبول نداره و این خواسته شما رو انجام نمیده، یا اینی که اونی که شما شیطان میدانید اصلا شیطان نیست. برنامه این هفته هم در همین جا به پایان میرسه. از دوستان در تلویزیون اندیشه که زحمت پخش برنامه رو میکشن
کمال تشکر رو دارم از شمایی که همراه برنامه هستین و شمایی که در فضای مجازی من رو مورد لطفتون قرار میدین هم تشکر ویژه دارم. دوستانی که مایل هستن آگهیشون در خلال برنامه از طریق تلویزیون اندیشه پخش بشه میتونن از طریق صفحه فیسبوک برنامه یا تلویزیون اندیشه با من تماس بگیرن تا بتونیم هماهنگ کنیم پخش آگهیشون رو در خلال این برنامه. تا دیداری بعد، شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.